سلام به کانال آشپزی با زیبا خوش اومدین. امروز میخوام دستور سس پری که توی بیشتر رستوران ها برای مرینت کردن و سرو کردن غذا ازش استفاده میکنن را بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. برای درست کردن این سس به 10 تا فلفل ریز و 2 تا فلفل بزرگ نیاز داریم که قسمت بالاشو جدا میکنم و داخل خردکن میریزم. داخل فلفل بزرگ رو هم خالی میکنم و به تکه‌های کوچیک تقسیمش میکنم که داخل خردکنم جا بشه. یک و نصفی فلفل دلمه بزرگ رو هم قسمت بالاشو جدا و داخلش خالی میکنم. بعد به تکه‌های کوچیک تقسیمش میکنم. ترجیحاً همه فلفلاتون قرمز باشه برای اینکه رنگ سستون نارنجی بشه. برای درست کردن سس مخصوص بیگ مک هم از همین سس استفاده میکنن. اگه میخواین ویدیو کاملش رو تماشا کنید لطفاً روی لینک بالا بزنید. به یه دونه پیاز هم نیاز داریم که من کمی خردش میکنم و نصفش رو داخل مخلوط کن میریزم و همه مواد با هم مخلوط میکنم تا حجم موادم کمتر بشه. بعد از مخلوط شدن بقیه پیاز، 5 حبه سیر، نصف لیوان سرکه، 2 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 3 قاشق چایخوری پودر پاپریکا، و 2 قاشق چایخوری اورگانو رو به مواد اضافه میکنم و همه مواد با هم مخلوط میکنم. بعد از اینکه مواد با هم مخلوط شد داخل ظرف میریزم و روی حرارت متوسط میذارم. بعد 1 دونه پوست لیمو رو فقط قسمت سبزش رو رنده میکنم و به مواد اضافه میکنم. و 2 تا برگ بو رو هم بهش اضافه میکنم و میذارم مواد روی حرارت متوسط باشه تا کمی غلیظ بشه. بعد از اینکه مواد غلیظ شد نصف لیوان روغن زیتون و همون لیمو رو که پوستش رو رنده کردیم آب میکنم و به مواد اضافه میکنم. و بعد از 5 دقیقه از روی حرارت برمیدارم. توی این مرحله برگ بو رو از داخل ظرف برمیدارم و با گوشت‌کوب برقی 2 مرتبه مواد رو مخلوط میکنم.
ترکیب این سس با مرغ هم خیلی عالی میشه. میتونید روی لینک بالا بزنید و آموزش مرغ ناندوز رو تماشا کنید. اینم از درست کردن سس پری پری. میتونید این سس رو بیشتر از 1 ماه داخل یخچال نگهداری کنید. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و برای دوستاتون بفرستین و نظرتون رو برای ما کامنت کنید. اگه توی کانال ما هم سابسکرایب نیستین لطفاً سابسکرایب کنید. مرسی از اینکه ویدیوی ما رو تا آخر تماشا کردین.